کجاستون داداشم که بدون ما نفسم نمیکشید؟ طوری فراموشمون کرده انگار وجود نداریم. هنا کی اومدی؟ خونه مامانمه. نمیتونم بیام؟ این چه حرفیه؟ هر وقت دلت خواست بیا. مامان با اقبال حرف زدم، کنار کارهای خونه مواظب سعدم هستش. خب مونا وقت نداره، وقتی سر کار اقبال مواظب بچه است. ولی لطفاً شما بهش سر بزنین که خیالمون راحت باشه. عقل تو از دست دادی پسر؟ چرا؟ مگه چی گفتم؟ مگه من پرستار بچه ای تو هم؟ تو انگار بار اولته که بچه دیدی. من دایش نیستم، فهمیدی؟ برو اون زن تو صدا کن، 2 کلم حرف دارم. هوی خانم، خودتو تو اتاق قایم کردی که چی بشه؟ بیا اینجا. ای بی غیرت، مامانت و خواهرات تو مراسم پسرت شرکت نکردن، ولی تو یه ذره بهت بر نخورد. چرا سر و صدا راه انداختین؟ تو ساکت باش. این مسئله بین مادر و پسره. من به عروسام اجازه نمیدم تو کارمون دخالت کنم، فهمیدی؟ من با شوهرم حرف میزنم. منم با پسرم حرف میزنم. ولی ماما من فکر نمی کنم شما پسرتون رو دوست داشته باشین، وگرنه میذاشین اینجا راحت زندگی کنه. خجالت بکش، مادرتو تهدید میکنی؟ اگه میخوای بری بفرما. همون جوری که آزرا تونست بدون تو زندگی کنه ما هم میتونی. وقتی واسه اون بود و نبودت فرقی نمیکنه، پس واسه ما هم نداره. اگه میخوای بری دست زنتم بگیر، همین الان برو از اینجا. فکر کرده اگه نباشه ما میمیریم. تو خودت با اقبال حرف بزن و بهش توضیح بده که چی کار باید بکنه. بیا. مامان، این دیگه چه رفتاریه که با تو دارن؟ اقباله؟ بله داداش امیر. لباسامو از خشکشویی آوردی؟ آره داداش امیر، دیشب بهتون گفتم که رفتم گرفتمشون، حاضره. آره فراموش کردم. پس یه زحمتی بکش، توی ماشین یه سری وسیله است، برو بیارشون. داداش اونم که آوردم. اینم فراموش کردم. باشه چیزه اقبال، وقتی مونا میره سر کار ساعت تو خونه است، اگه میشه اونو تنها نذار، کنارش بمونه و مواظبش باش. ممنون میشم. باشه؟ یادت میمونه؟ چشم داداش امیر، دیگه چی کار کنم؟ فقط همین، برو به کارات برس. دخترم یکم رعایت کن، نکنه تو هم بارو بندیلتو جمع کنی بیایی رو سرم. اینجا دیگه خونه نیست، دیوونه خونه است. کجا تشریف میبرید با کفشای ورزشی؟
عجب آدمی هستی. نسبت داشته باشیم یا نه، عادت سوال جوابتون ترک نمیشه. مامان دیدی؟ این الان چی گفت؟ دخترم من که هر روز میبینم. تو یکم ببین. واقعا که تخمه میخوری؟ هیچی بهش نمیگی مامان؟ مادر شوهر به اون عروسش تشر میزنه که از پسرش حساب ببره. اون دختری که زندگیش قشنگه و میترسه خونه خراب بشه. این نه امید داره نه ترس. از هر بندی آزاد شده. امروز خیلی دیر کرده. باید تا الان پیداش میشد. دیگه تو این خونه هیچکی با همون هیچ وقت حرف نمیزنه. نزنه. گاهی همون بهتر که آدم بده باشه. راستی فراموش کردم، این قبض برق همسایه بغلی اشتباه آوردن. اقباله رو فرستادم ولی خونه نبودن. کدوم خونه رو میگی؟ این همسایه بغلیمون هست که تنهاست. گمونم واسه دیدن بچه هاش رفته بود تو آمریکا. ولی انگار طبقه بالاشونو به یه پسر اجاره دادن. نخواستم اقباله رو بفرستم، بالاخره پسر جوونه. نمیدونم چه جور آدمیه. خودت فردا قبل از رفتن سر کار قبضو ببر. من دیگه میخوابم. شب بخیر. لامپو خاموش کن. باشه.